دوستان السلام علیکم. ما آقا کاظم और امروز است روز اتوار هفته اگست और طرفی ڈیم رای بودم. موسم کم ذره خوب شده. آورام غرغر مونه این دیگه گفتم بیا که یک ولاگ تیار کنیم امروز که دعا مونیم که بایی بارش شونه چرا که گرمی بیخی زیاد حبسم است تفته और یک نوجوان के साथ कब रनिंग में नजर और नीम के साथ अतराफी डेम रायशी और दोस्ता ये दमने امزی ڈیم کیسا پلاٹ هسته یک دمنیزی پلاट سلکین کی یک ریزه ٹکڑے جنت تیار کده مردم اسمو این گلگلابا کیسا کشت کده نینجی اور شما نشو بیدم که مردم اسمو بسیار مهنتی مردم هسته در هر جایی که مورا خوب صاف ستره میله جور منا جای ششتورا جورنن और قسم قسم آر رنگ گلگلابا کسته اینجی کشت کردن که حالی موسم شیم کستنه ختم است پشمردم شده چی وجه زمینم مر خشک معلوم میشه او ماو شاید ندادن که چرا این جایی که سنه خشک معلوم میشه این کوایشی और अंगूर हम कैसा ना ख़त्म शुद ताकि अंगूर मर्दम के सास पुख्ता शुदो पेश कंदा खोर तुरुश खाम शिरीन एक दाना सबर नकद मर्दम के अमी अंगूर के सा पुख्ता शुना खूब शिरीन शुना बाज बुखरा बस जल्दबाजी कदन गुफ्तन खुदा खमोद दुनिया बाशी ना बाशी از رفتار پیش امی انگور خورده بوریم نشتن که امی خوب پخته شونه خب دوستا یک پلاٹ این است که تمام آذر خود از مو که سی گلا ملا کشت کرده درختها وغیره और بسیار خوبصورت جای است और یقین کن که ما امروز اول دفعه دبلی نزی پلاٹ هم دوم और اینجیم که است جوانا که است ششتن امروز یک روز छुट्टी रहेगी ना एंजॉय मनन इंजी भंडार मनन दराव این इंजिम कैसा दरख्ता बेहतरीन जाय शिष्टो और ख़ासकर बड़े फैमिली में भी सार खूब जाए स्थाई शुमर नशो मिदुम दोस्ता यानी अंडवाला एक चंदना इंजी आमदन और इमरोज एक रोज़ ही छुट्टी इतवार है कैसे ना एक ना एंजॉय मनन और तैयारी पुख्ता का दोस्त है यानी टमाटर हम कैसे ना कट कदा नहीं बिरादरा और भंडार इस्लाम जारी है और मन दखल रंगमाली मुनम दराव वीडियो एक जोड़ करा भाई वो कूलर पानी है यार वो पानी गर्म है यानी दोस्ता कढ़ाई गोश्त तैयार मुशदर गोश्त मुर्ग हमने कढ़ाई अंदर और यानी खूबसूरत प्लाट दोस्ता इंजी
یک خدمتگار امزی جایی که است غلام رضا صاحب موجوده کد از ما اور کد از نپرسانیم که آونیه یا چی حساب است گلگلابه هم خشک شده درختام کم ذره دیگر پشمرده معلوم میشه اور غلام رضا صاحب سلام علیکم. علیکم السلام. چی حال سر خوب هستین؟ شکر. سری چی گپ است آونیه یا گلگلاب کسی نه چرا خشک کسی آو نمیده یا ماستر خادم که نیه خو ای دیوتی رو کس کمی ماستر خادم را خو محسوس منی او هرچی بود دمو دیوتی خو بسیار مضبوط بود رایت تیم خو میما دا گلارا درختارا خو رایت تیم هاو میداد باز از وقت آلی کستا باز امو بخای باکلا منا بیچاره گو گرمی است یا وجه ایگو مجبوریات خانگی مسائل دارن که در تایم هم دنه میتونه از او پیش کنه میما دا گنجی باز مو پیسا چنده مکدی دوایی میخواستی بازی ریسپری مکدی در تایم کچینگ مکدی باز امزو خاطر گلا کستا بسیار خوب در تایم خو بسیار خوب گل میده این سال کستا نه اسپری شده او نه ایر در کس سنبال صحیح معنی منه نه آو در تایم داده میشه همزی خاطر یک ذره گلا پشمرده شده دیگه جی آلی از این خاطر کستا مو آدما در تایمینگ نمایه از این خاطر وقت آوام در تایمینگ داده نمیشنه چند بچه منده او بچه در تایمینگ خو نمایه صحیح معنی آو داده نمیتونه باز علاوه از او خویخ باید در تایم اسپری شونه در تایم کٹینگ شونه که کٹینگ شد باز گلا صحیح معنی گل میگه حالی کستا نمیشه ای کارانه ای گلگلاب چرا پشمرده شده سرجی یعنی از این بعد دیگه ای بور نموشنه چی حساب ای چندم قسط زی است دوی قسط زی است در سیم قسط هم امکان داره که بور شونه اینجی کسی گفت مرا که سیم قسط است از خاطر که است ایگنالی پشمرده شده نه این دویم قسط زی ما همیشه منجستم چرا که در سیم قسطی نالی تر آدمان نیه که را کچینگ کنه را اسپری کنه نه گاه خو بود اینجا آدما بوده که پیسه شنده مکدی باز را اسپری میوردی بقیده در تایمینگ کٹینگ میشود اسپری میشود باز گلار مو او پاشی مکدی مشوشتی سنبال مکدی حال خو آدما نمانده دی او آدما نمایه از یک ماستر خادم بود بشاره او هم خود تید یک کدام مجبوری که است از ملک بار رفته شاید دمی روزا او هم باید که ما امکان داره انشالله از بعد تایمینگ از مو صحیح شده امکان داره که باغچه ای گلا خوب رشد کنه خوب آباد شده چرا نالی انتینا درخت دیدی ازالی بلگایش زرد شده دیگه از وجه زیه که بیاویه بازی بچه است که نه تجربه نداره دیگه ماستر خادم کسته تجربه داشت و تید تجربه کسته و فهمید که نالی در کدام جای ما او دری کنه جی نال همزو خاطر درخت هم صحیح संभाल नमशा गुलाम से ही संभालना मशा संभाल करने वाला कस नहीं है दिगा चीज़ा को संभालने का है ना बिल्कुल बिल्कुल बर वक्त ना आउट दर्शना बर वक्त ना कटिंग शुना स्प्रे शुना ना हम जो खातिर ना मने इस कमजोरी हम दा वजना पशमुर्दा हम शुदा सही यानी मास्टर खादिम अगर ना बाशा गुला दरख्ता सही संभाल نموشه بارا عالی مو کمی زور محسوس کردین آن او خوب ما که نبودم با شما کمی از من محسوس بودین واقعا انسان هر انسان دیگو یک پرزه وری دیگو جای فیت مایه نه بازو دمی پرزه او فیت بوده دیگه تا که وقتی که بود موز دیستی بد اخلاقی شی کم اشی ناراض بود نه او شرشور عادت شیه چرا که ماستر منده بله شاگرده شرشور مکد نه مو عادت شیه عالم است دیگه نه نو عادت زفالی نه ایلا نمشه لیکن باز در غیر موجودگی یک آدم باز کمیش آدم را محسوس میشه واقعا مو آدم دمی جای صحیح بسیار خوب دوستا علمی همون پلاٹ است اینیم پیشی که است بیچاره ایم آرام مونه اینجا دیده پیشی هم آرام مونه یار یک شیر اینجا بدال پرتا است غریب بسیار بدال است
یزدی سی گرمی بداله گرمی بس دی بارش مارش نمونه نه بارش که نکت خو هر چیز میتر منیش اکسوس یار امروز کم اورا غرغر کد لیکن ما گفتم خوش شدم ما گفتم شاید بارش کنه موم دمزی خوشی برادر چیزا راوردی کی وای برساتی را شاید بارش کنه خدا کنه یک بارش نه گڑق گڑق زیاد بود لیکن بارش نکد خچنگ شکلو شد مگر جو گرشته وہ برستے نہیں یہ ایک شعر شاعر است که بالکل که هر چیز که درخت دروغش زیاده و فایده مند نیه جور باشین غلام رضا صاحب زنده باشین بسیار خوب گپ زدین شما من در انتظار شما بودم چرا که اینجا یک چند جوانا ششتب که از کمره ایگنا کسی شرم مخورن یا خوب بچای ازریز مو کسی از کمره بسیار شرم مخوره اونجیم دبنه پلاٹ چند جوانا کسی برای پیکنیک هم ده بود بزمر گفت آقا جان تو مور نگری فهمیدی دبنه کمره دیگه ای چی گپ است ما گفتم یار شما خدا نخواسته گو جرم نکدین چیز نیه فهمیدی مگه نه بازم کسی نه تو باید خوش نیه اگر فرض کو چی قص که شعور داری ده مطابق شعور خو گپ ده ممکنه از او شعور است تو دیگه آدم فایده بال کنه وای گلگو تیار میشه یک برای دیگه نه بالکل مثل کاکر درختار کشت کده از او مردم یاد گرفت که والا از دیگه کارا کده نی درخت کشت کدو بهتر است بالکل چون که از مردم فایده بال منه از ماحول خوب مشنه از هوا صاف مشنه از بسیار خوبیا اینا د غیر موجودگی زنا اونا را تاکی دنیا است اونا دوای مردم رو میگیره بالکل دیگه اینا لفرض کو تو یک بلډینګ تیار منی خو مخصوص د زاد خود ته لیکن یک درخت کی تو کشت منی ای پورا معاشره فایده نه معاشره فایده نه دیگه آدمای خوب همیشه ذهن چ دور کار منه دوراندیش است دیگه معاشره فایده میده مردم دو خونده میشه و ذهنی تر یک از دیگه یاد گرفته کارای خوب بهترین بالکل سرجی صحیح گفتین شما دیگه اینی دوستا یک روزه ټوکړې جنت کی قوم از ما از ریز مو جور کده ای کسان از دست بیاوی اور ماستر خادم صاحب کمیش محسوس مشدرو که اون مگنا هی اگنار کسان خیال مکت درختار آو میدد اور امی وجه است که گلگلاب هم کم خشک شده درختام کم خشک شده دیگه ماستر خادم صاحب هم بخیر باید ما که خودم بودم ذاتی کار از ما چی بود امی کار سنگ میده کدو سیتینگ کدو امی زورکاری که بود بله شما بود ما دمی ریزه کارا د یودری مودری د اینا بزمر مزه نمیده جی امی زورکاری که باشه کاری جبل و گنتی و بلشو مارتول نه یعنی کارا رو باز ما بسیار شوق داشتم باز اینا فعلا خو گرمی از خاطر کارا نیه دیگه یعنی باقی درخت سنبال کدو یعنی کټینګ کدو یعنی شفای از نبود مشر خادم از نبود اولدار از نبود اینا بسیار د خوب طریقه سنبال مکاد اسپری مکاد کټینګ مکاد نه صحیح هزار چیز که بر وقت سنبال مشنو بسیار خوب شما خوب باید جور باشین سر زنده باشین دوستا اینجی هم دو مالی طرفی اولنا ڈیم طرفی کوئی مهردر سیرگاه کی مدد یعنی اولنا ڈیم اور یعنی ماحول یعنی ہم کستا یعنی ہم اس طرف کم کنٹونمنٹ بورڈ صفائی مہم یعنی سرسبز درختہ ini Burma ya. ini टंकी आओ इंजी है बसार खूब इकदाम अस्ताई कि कस आओ दकार शिबुत ini इंजी गिरफ्ता में था ना ini हिसाब किताब दोस्ता उम्मीद बनम कि खुश मुमाया
صبح खाना की बुर शुरू टाइट नाश्ता करदा बुदum और वीडियो जोर कदा बर्तमार की दिदum की कढ़ाई गोश्त मुखरन चीज मुखरन ममाल गोश्त शुदum और amadım da zi कैंटीन के सा दराई डे मस्ती कैंटीन और बड़े तो बर्गर खास्तों में और इन्हीं बोतल यावस्ता और काजिम जान पूरा जहान नौशी जान दिगा दरादरा है ना बर्गर और जोर मशीन आदम की गुशना बुत दिगा आप चीज़ खूब मालूम खुश आदम आया और खाना कैसे दे ब्रेरी चूँकि ज़्यादा टाउन है सबर ना मुश्किल तुम ब्याह के एक बर्गर बुखुम ताकि कमज़ोर एनर्जी पाए मिले और उम्मीद हम दोस्ता की वीडियो खुश मुझे माए इंशाल्लाह और मिली तरफ विराट पूरा सपोर्ट करें चैनल हमारे काजिम व्लॉग्स सर मेहरबानी तशक्कुर बिस्यार